مکتب استاد، درس‌هایی از پرورشکده سیر انسانی و تحول جوهری. خویش را بشناس، نزد راه قیاس. خودشناسی و خداشناسی با دکترسیدمصطفی آزمایش. با سلام درود به یاران عزیزم و با آرزوی توفیق و سلامتی شما دوستان گرامی، در ادامه صحبتی که داشتیم راجع به عالم اکبر، جهان بزرگتر که به صورت منتزی و در هم پیچیده شده در یکایک ما وجود داره و ما اگر این رو انکشاف بدیم ذخیره بیپایان قدرت‌های ماوراء طبیعی در طبیعت دریچش باز میشه. حال غافل منشین، نه وقت بازی. افحسبتم انما خلقناکم عبثا، در قرآن مجید خداوند می‌فرماید اگر انسان بدونه که به بازی آفریده نشده و عالم اکبر در وجودش منتظره و سخر لکم الشمس و القمر و لقد کرمنا بنی آدم، این کرامتی که در حق بنی آدم یعنی ابناء آدم، یعنی 7 میلیارد آدمی که الان داره زندگی میکنه و 100 میلیارد آدمی که اومده و رفته، اینو بهش میگن بنی آدم. خدا میفرماید ما به یکایک این ابناء آدم ما کرامت ارزانی داشتیم، اما کم بودند و قلیل من عبادی الشکور، یعنی کسانی که ارزش این نعمت رو دونستند و در صدد به فعلیت رسوندن اون بر اومدن بسیار کم بودند. عموماً اکثرهم غافلند که چه ذخیره بی انتهای انرژی ماوراء طبیعی عالم اکبر در وجودشون به ودیعه نهاده شده و اینها به جای انکشاف این دارن وقت رو اسراف میکنن. بل انتم قوم مسرفون. حال وقتی خداوند میفرماید سخر لکم الشمس و القمر، ما ماه و خورشید رو به تسخیر شما در آوردیم، یعنی این امکان رو، این استعداد رو، این ظرفیت رو به شما عطا کردیم که اگر به فعلیت برسونین در وجود خودتون، ای برادر صبر کن بر درد نیش تا رهی، از زخم نفس جبر پیش. این گروهی که رهیدند از وجود، چرخ و مهر و ماهشان آرد سجود. هر که مرد در تن او نفس جبر، مر ورا فرمان برد خورشید و ابر. حال برگردیم به آزمایشگاه، برگردیم به لابراتوار، برگردیم به جایی که محل علوم دقیقه و تجربیات پژوهشگران، جایی که میخوان حقیقت امور رو مورد تجربه عملی قرار بدن تا خرافه قاطیش نشه. آیا روح بر ماده غلبه داره یا نه؟ روح یعنی چی؟ یعنی تو. روح یعنی تو. روح یعنی تو.
جسم یعنی چی؟ یعنی حامل تو. جسم حامل توه، تو روحی. جسم تو حامل توه، نه جسم تو حامل روح توه. جسم تو حامل توه. تو کی هستی؟ تو روحی، یعنی یک موجود ماوراء طبیعی هستی که وارد عالم طبیعت شده و در سجن جسم داره زندگی میکنه. تو روحی. اگر بگی روح من، مثل این که یه نفر اسمش باشه اکبر بگه اکبر من، اسمش اکبر باشه بگه اکبر من. اکبر خودشه، اکبر خودشه، حسن خودشه، نمیگه حسن من. حالا روح خودشه، خودش روحه، نمیتونه بگه روح من، اما میتونه بگه جسم من، میتونه بگه دست من، پای من، سر من، گوش من. اینها زائد بر خوده، اینها آلات و جوارح و دستگاه و درشکه و محمله، اینا لباسه. اما تو روحی. حال اون چیزی که باعث میشه انسان به خود نپردازه، سبب غفلت بشه، نفسه. نفس یه بخشی از کارکرد مغز قدیمیه. کارکردش سبب ایجاد یک سلسله هورمون‌هایی میشه که بعضی از اونها ملذه، یعنی لذت بخشه، بعضی از اونها ایجاد تعلم میکنه. خود به خود انسان در اثر انسان و حیوان مشترکه، این بخش مغز بین همه مهره‌داران مشترکه. در پی هر چیز لذیذ و ملذ از اون نفس احساس لذت میکنه، اما این سبب میشه که هرگز تو به پرورش خود تو نپردازی. در نتیجه روح یعنی تو همچنان رشد نایافته باقی میمونه. حال مثالی بزنیم. یک کرم وقتی که از توی تخم ریزی میکنه پروانه، بعد این تخم تبدیل به کرم میشه، یه کرم از توش میاد بیرون. این کرم توی خاک را میره، سر در خاک داره، سر در تاریکی داره، اما این یک پیله دور خودش میکنه و در اون پیله یک جهان درونی، یک فضای بسته جدا از عالم خارج درست میکنه. خودش رو از خارج از خود جدا و متمایز میکنه، میره در یک فضای بسته قرار میگیره. چرا؟ توجه کنید. وقتی که این تخم شروع به رشد میکنه، این کرم در اون تخم درست میشه، شروع میکنه رشد کردن، قسمت‌های مختلف رشد میکنه. یعنی رشد هر موجودی تابع برنامه‌ریزی و یه نظم و انضباط و دیسیپلین خاصی که ژن‌ها مسئولشن. این کرم شروع میکنه در درون تخم رشد کردن، این ژن‌ها شروع میکنن به فعالیت کردن، قسمت‌های مختلف بدن کرم شروع میکنه به تکوین یافتن و به وجود اومدن. یک ژن در کرم هست که به سبب فعالیت اون بال شروع میکنه اون کرم در آوردن و تبدیل به پروانه میشه.
همه ژن‌ها دارن کار میکنند تا این کرم شروع کنه به رشد کردن. اما این ژن که مسئول رشد بالهای این جانوره، فعالیتش دچار وقفه میشه به سبب تولید یک ژن دیگه. اون ژن تولید میشه وقتی این کرم داره رشد میکنه و مانع فعالیت اون ژنی میشه که به سبب فعال شدن اون این کرم میتونه بال در بیاره. پس این در اون لارو کرم تکوین پیدا میکنه و بعد به دنیا میاد، بیرون شروع میکنه تو خاک راه رفتن. حال برای اینکه فعالیت این ژنی که مانع رشد، مانع فعال شدن، فعالیت این ژنی که مانع فعال شدن یه ژن دیگه میشه که به سبب اون این کرم میتونه بال در بیاره متوقف بشه، این کرم وارد یک مرحله دیگه‌ای از روند تحول خودش میشه. یعنی شروع میکنه به پیله تنیدن دور خودش. یک ژن دیگه‌ای درش اکتیو میشه که به سبب اون شروع میکنه خودش رو از جهان خارج منفک کردن، منزوی شدن و در یک فضای بسته‌ای از فضای باز طبیعت بیرونی قرار گرفتن. خودش این پیله رو درست میکنه، این فضا رو خودش درست میکنه و در درون این فضا از عالم خارج جدا میشه و فاصله میگیره، میره در این فضای بسته قرار میگیره و در درون این فضای بسته که خودش درست کرده به گرد خودش شروع میکنه فعالیت این ژنی رو که موجب وقفه در ایجاد فعالیت ژن مولد بال شده بود رو از کار میندازه. این ژن رو خنثی میکنه، در نتیجه اون ژنی که سبب رشد بال میشه اون اکتیو میشه، اون فعال میشه و اون وقت پروانه دچار دگردیسی میشه. این نیست که فقط بال در بیاره، بلکه کلیه اجزاء بدنش تغییر پیدا میکنه، میشه یه موجود دیگه به کلی، یه هویت دیگه، یه شخصیت دیگه و یه واقعیت کاملا مجزا از واقعیت کرمی پیدا میکنه و اون وقت نقطه نظرش و انگیزه هاش عوض میشه، نسبت به خاک و نسبت به تاریکی بیدار میشه، برعکس رو به روشنی میاره، به سرچشمه نور میخواد پرواز بکنه، درش انگیزه نور جویی ایجاد میشه و به سبب تمایل به جستجوی نور اون ژن متوقف میشه، این ژن فعال میشه، بالها شروع میکنه به رشد کردن، بالهایی که رنگهای متفاوت داره، زیبایی ازش ظهور میکنه با هویتی کاملا متمایز. این تحولیه که کجا رخ میده؟ در فضای فروبسته پیله، جایی که این پروانه از عالم، این کرم از عالم خارج جدا شده، یه فضای دیگه رو درست کرده، وارد شده. این فضا رو درست میکنه، در درون اون مستقر میشه، مدتی رو اون تو میگذرونه. اون قسمت هایی که درش رشد پیدا نکرده بود و رشدش در ابتدای تکوینش متوقف شده بود رشد میکنن. پس متوجه میشیم که تولد پروانه یک تکوین دو مرحله‌ایه. پروانه‌ای که به دنیا میاد از لارو خارج میشه، از تخم خارج میشه، یک کرم حقیر خاصی بیشتر نیست. پروانه شدنش متوجه مستلزم یک تولد دوباره و اون تولد دوباره مستلزم
انجام یک مقدماتی بر مبنای یک قوانین و یک اصول و یک اسالیب خاصه. باید از فضای بیرونی منفک بشه، باید در درون یک فضای درونی منغمر بشه. این کار رو میکنه. وقتی پیله رو سوراخ میکنه و میاد بیرون، کرم رفته اون تو، پروانه میاد بیرون. با انگیزه های خاک و تاریکی در ابتدا وارد اون پیله شده، الان با انگیزه سیر و پرواز به سرچشمه روشنایی و نور از اون تو میاد بیرون. این ورود در این پیله برای خروج موجودی کاملا متفاوت، این ورود در فضای خلوت وارد خلوت میشه. یعنی یک دوره محدود خاص، نه اینکه تمام عمرش رو بره تو خلوت بشینه، تمام عمرش رو در عزلت بگذرونه، نه، یه دوره خاص، یه دوره محدود. یعنی یک در واقع توالی ادوار متفاوت وجود داره، برای اینکه جوهر انسان بنا به قانون خاصی که در مکتب سیر تحول انشایی جوهری تعلیم داده میشه پرورده بشه. مراحل داره. یه دوره خدمته، یه دوره عزلته، یه دوره صحبته، یه دوره خلوته. و این ادوار در پی هم بر اساس نظر استاد و دیسیپلینی که شاگرد این رو مراعات میکنه میاد و سبب تحول میشه، سبب تکوین میشه، سبب تولد دوباره میشه، سبب به فعلیت رسیدن بسیاری از استعدادهایی میشه که رشد نایافته در انسان وجود دارن، اما باید رشدشون داد. قد تبین از رشد من الغی، رشد رو باید ایجاد کرد و رشد قانونمندی داره. با کتاب خوندن و نمیدونم حکایت حفظ کردن و این حرف ها انجام نمیشه. یعنی قانون فیزیکیه، قانون طبیعیه، قانونمنده. یعنی انرژی ماه وجود داره، سریان داره، جریان داره، انقطاع ناپذیره. اما چطور ما این رو ازش برق بگیریم؟ این قانونمنده. اگه 100,000 حکایت و داستان حفظ بکنیم نمیتونیم یه دونه چراغ نفتی رو باهاش روشن کنیم. باید قانون تبدیل این انرژی به اون انرژی رو یاد بگیریم و بتونیم از اون قانون استفاده کنیم، بهره‌مند بشیم. اینها اساس داره تا به اختیالات یا افکار یا اوهام یا پرداخته های ذهنی ما نیست. همچنان که تولد یک پروانه 2 مرحله‌ایه، اول یه تخمه، بعد یه کرمه. تخم متلاشی میشه، کرم متولد میشه. کرم میمیره که پروانه متولد بشه. تولد پروانه فنای کرمه. تولد پروانه گذار از مرحله کرمیه. مرحله به مرحله از هر مرحله میمیره تا در مرحله بالاتری زنده بشه. حمله دیگر بمیرم از بشر تا برارم از ملائک بال و پر.
این میره وارد این دوران خاص در ادوار سیر تحول انشایی جوهری بشه بر مبنای نظر استاد مربی، تا به این ترتیب از بشریت منخلع بشه. چیش منخلع بشه؟ نه اینکه جسمش بال در بیاره، جسم بال در نمیاره. آدم کبوتر یا خفاش یا جغد یا عقاب بدنن نمیشه. ممکنه کایت درست کنه، خودش رو به هواپیمای بی موتور گلایدر یا به کایت وصل کنه بره تو هوا بپره، اما این ارتباطی به بحث جوهری نداره. جوهر انسان که انکشاف پیدا بکنه، آدم از طبیعت، از سجن طبیعت، از سجن جسم به فضای ماوراء طبیعت عروج میکنه. حمله دیگر بمیرم از بشر تا برآرم از ملائک بال و پر. بال و پر فرشته بال و پر کبوتر و عقاب نیست، بال و پر خفاش نیست، بلکه فرشته موجود ماوراء طبیعیه که به سرعت نور و فوق تصوری که ما میتونیم داشته باشیم سیر و طیر و پرواز و جابجایی در طبیعت و ماوراء طبیعت میتونه انجام بده، چنان که در گفتارهای پیشین بهش اشاره کردیم. پس این مراحل طیش قانونمنده، سیر در این مراحل قانونمنده، اصول داره. انسان نمیتونه بگه که مثلا من فیزیسیانم، من علم فیزیک، نه. آگاهی و بکارگیری قوانین ناظر بر نیروهای موجود در سراسر یونیورس کیهان مستلزم آگاهی و اون آگاهی مستلزم درس، مستلزم تلمذ، مستلزم تعلیم و تربیته.
یک ترم ممکنه زیر دست و پا آسیب ببینه، ضایع بشه، اما پروانه پرواز میکنه، چشم رو خیره میکنه، انسان رو مسحور زیبایی خودش میکنه. تفاوت اساسی وجود داره. ببینید از این ذلت به این عزت رفعت پیدا میکنه. چرا؟ چون تحول یافته. چرا؟ چون ادوار تحول رو طی کرده. این مسئله. یه موقع سعدی حکیم عارف بزرگ شیراز می‌فرماید ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارند تا تو نانی به کف آری و به غفلت نخوری. همه این ارکان طبیعت در حال گردشند تا حیات انسان رو تأمین بکنند، تا در این اسنای برهه‌ای که خداوند بهش فرصت داده بخواد قوای جوهری عالم اکبر رو به فعلیت برسونه، اما این رو به غفلت می‌گذرونه. اما اشخاصی هستند که به این امر پرداختند، پرده غفلت رو دریدند، اسراف نمی کنند، انرژی و زمان و وقت خودشون رو به بیهوده تلف نمی کنند. و الباقیات الصالحات خیر عند ربک. به اون چیزی که باقی میمونه می پردازند، به اون چیزی که فانیه نمی پردازند. گرگ اجل یکایک از این جله می کرد، این جله را نگر چه آسوده می کرند. رحمت الله علیه ناصر خسرو می فرماید حال مولانا در مورد اون اشخاصی که در مقام تشبیه گفتیم مثل پروانه بال رو باز کردن، حمله دیگر بمیرم از بشر تا برارم از ملائک بال و پر. به اینجا رسیدن، پرواز، فروج. اونها دیگه ابر و باد و مه و خورشید و فلک براشون نمیچرخه که یه نونی به در کف بیارن. نه، اونا مرتبهشون فرق میکنه. اونها مشمول اون آیه شریفه قرآنی هستند که و سخر لکم الشمس والقمر. هر که مردن در تن او نفس جبر، مر ورا فرمان برد خورشید و ابر. چون گروهی که رهیدند از وجود، چرخ و مهر و ماهشان آورد سجود. حال در مقام تجربه خواستم بگم که یه مردم حیاتشون به عنایت خداوند بستگی داره و به حرکت بادهای موافق و آوردن ابرهای معادف و بارش اونها، چنان که قانونمندیش در قرآن مجید ذکر شده. و علم امروز تمام این توپوگراف ها و این ساتلایت ها عکس برداری کرده، نقشه برداری کرده. 20 سال ربع قرن بلکه بیشتر حرکت و مسیر جریانات هوایی رو تغییر کرده که ببینه این ابرها چه منطقه رو دنبال میکنن که ناگهان بر سر یه منطقه میبارن و بر سر یه منطقه دیگه هرگز عبور نمیکنن. نظر به این مسئله اون کسی که میاد
و دلکاری میکنه، یه جا گندم رو میپاشه و میره به امید این که باران رحمتش همه جا رسیده به اینجا برسه و این محصول به عمل بیاد و اون بخواد استفاده بکنه. اما ابر ناید از پی منع زکات. مولانا میفرماید حال ابر نیومد، خشکسالی شد، بارندگی نشد، سود و سرمایه داشت میسوخت و از بین میرفت. فلذا یه شخصی بود، یه ریش سفیدی بود که مردم حرمتش رو نگه می‌داشتن، بهش احترام می‌ذاشتن. ارزش‌ها مثل امروز پایمال نشده بود. مردم اونقدر گرفتار غفلت نشده بودند که حرمت اشخاصی رو که احترامشون واجبه بخوان بشکنن. در مواردی که استیصال بهشون غلبه میکرد به همون اشخاص رجوع میکردن و ازشون میخواستند که وساطت بکنند، دعای خیری بکنند که خداوند گناه اونها رو نادیده بگیره و باران رحمتش رو بفرسته. به کارنامه سیاه اونها نگاه نکنه، بلکه به آب رحمتش این کارنامه رو بشوره و سیاهی رو ازش پاک بکنه. رفتند و متوسل شدن به این پیرمرد و ایشون بلند شد سحر و رفت، زرد بزرگی رو هم داشت همراه خودش از منزل برد. ایشون استاد زرد بود، یعنی نه زرد به معنی تنبک بلکه نغمه شناس بود. ضرب و وزن و نظم و آهنگ رو کشف کرده بود، رازش رو. رفت به صحرا و نشست سحر و شروع به نوازش کرد. همراه با یک ریتم خاص، همراه با یک ضرب خاص، همراه با یک وزن آهنگ خاص. بعد همچنان که این مشغول نواختن بود، از بن دندان و عمق جان با کمال خضوع و استیصال اندک بادها وزیدن گرفت. آسمونی که مدتها بود لکه ابری درش ظهور نکرده بود، آکنده از ابرهای پراکنده شد. ابرهای پراکنده‌ای که جمع شدند و متکاثر شدند و ناگهان رگبار گرفت. باران شدیدی شروع به بارش کرد، بسیار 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 شدید. آب همه جا گرفت. غروب این بزرگوار برگشت رفت. این مسئله در نواحی که دچار بی‌آبیه مکرراً دیده شده که به خاطر دل یه شخص، به خاطر شخصی که در واقع این عالم اکبر رو بیدار و فعال کرده در وجود خودش، راز نغمه رو فرا گرفته، زمزمه هایی که مرغ روحش رو میبره تا عرش اعلا. این زمزمه مرکبی است مر روح تو را، بردارد و خوش به عالم یار برد. این راز رو کشف کرده. اینجا
موقعی که همه مستأصل میشن و همه درها بسته میشه، چنان قحط سالی شد اندر دمشق که یاران فراموش کردند عشق. چنان آسمان بر زمین شد بخیل که لب تر نکردند زرع و نخیل. بخوشید سرچشمه های قدیم. خب یه همچین وضعیتی اتفاق افتاده، یعنی زمین تفته شده، آثار حیات داره زائل میشه. نبود آب جز اشک چشم یتیم. آبی دیگه جایی نیست، هرچی با هست، هرچی حوضه، هرچی جوله، خشک شده. مردم مستأصل شدند تا نگرید ابر کی خندد چمن، تا نگرید طفل کی نوشد لبن. اینجاست که دخالت شخصی لازمه که مشیتش، خواهشش، ارادهش، درخواستش روی حرکت ابر و باد اثر بذاره و اون رو تغییر بده. خب اینها گفته شده، آیا واقعیت داره؟ یه شخصی در مغرب زمین ادعا کرد که من میتونم که با توجه به قلب خودم و روشی که از استادان خودم آموختم روی حرکت باد و باران اثر بذارم. خب خاصیتش اینه که وقتی یه همچین شخصی دعوی میکنه از او یک مدعی دروغین پیغمبری نمیسازن، فوری میگن که آقا اگر شما یه همچین ادعایی داری ما باید اینو تجربه کنیم. گفت باشه من آمادم، بریم هر جایی که شما مایلین من حاضرم با شما بیام که این تجربه کنیم. اومدن و در صحرا دوربین‌های متعددی گذاشتن برای عکس برداری کردن، فیلم برداری کردن و این شخص هم نشست اونجا برای خودش رو یه گوشه‌ای و گفت که شما هر کدوم از این ابرهایی رو که می‌بینید در آسمون به من اگر نشون بدید، بگید این قطعه ابر یا اون قطعه ابر، من میتونم در عرض چند دقیقه به کلی محوش کنم از صحنه آسمون. میتونم این کار بکنم. یا در هر قسمتی که در آسمون ابر نیست شما من اینجا رو نشون بدید، من میتونم اونجا یه ابر رو به وجود بیارم. یعنی میتونم کاری بکنم که اونجا بخارهای آب متکاثف بشه و یه ابری به وجود بیاد. شما بخواید من الان این کار رو انجام میدم. اونم گفتن بسیار خوب، حالا این تجربه میکنیم ببینیم که صیاد دروغگویی و حقه‌بازی و میخوای سر مردم شیره مالی یا اینکه یه حقیقتی در کارت هست، یه راز و رمزی رو کشف کرده. خب این دستگاه ها رو گذاشتن، دوربین ها رو گذاشتن، یه قسمت آسمون یه قطعه ابری بود. گفتن که این رو اگه میتونی محوش کن. خب بسیار. به اون ابر نگاه کرد چند لحظه‌ای، بعد سرش انداخت پایین، چشمش رو بست و مثل کمان جمع شد رو خودش. زانوهاش رو بغل کرد، کلش رو گذاشت روی زانوهاش رو بغل کرد. چند ثانیه‌ای نگذشت که اون ابر شروع شد به محو شدن. اینا تمام فیلم برداری شده، عکس برداری شده به دقت. یعنی نه اینکه باد بیاد اون ابر رو ببره،
یعنی اون ابر گویی شروع شد به تبخیر شدن، مثل اینکه یه انرژی اضافی بهش وارد شد و اون رو دچار حل شدن، مستحیل شدن میکرد. اون ابر مستحیل شد، از صحنه آسمون محو شد. این شخص همچنان سرش به کار خودش بعد از چند دقیقه سرش رو بلند کرد، گفت این انجام شد. گفتم بعد گفت نمیخوایم یه ابر دیگه رو نشون بدیم. گفتن اون یکی ابر، یه قطعه ابر دیگه. دوباره همون کارو کرد، زانوهاش رو بغل کرد، کلهش رو گذاشت رو زانوهاش، چشماش رو یه مدتی به اون نگاه کرد، چشمش رو بست و همون وضعیت تکرار شد. یهو اینا مشاهده کردن که این قطعه ابر دوم هم شروع به استحاله کرد، مستحیل شد، یهو ناپدید شد. یعنی شروع کرد به ناپدید شدن، مستحیل شد. بعد همچنان که گفتم، گفت من قادرم که دوباره، یعنی نه دوباره، هر جایی، هر نقطه آسمون که آبی باشه من میتونم اینجا اگر شما بخواید یه قطعه ابر درست بکنم. چند بار ازش خواستن و این کار کرد به همین ترتیب. بعد به این گفتم تو چطور این کار میکنی؟ یعنی این به اراده خودش میکرد، دیگه تصادف نبود، اتفاق نبود، زمان بندی داشت، قانون بندی داشت. گفت من یه استادی داشتم و اون به من یاد داد، من مدت‌ها نزد اون مشق کردم و این حرفا و قادر شدم که این کار بکنم و میتونم این کار بکنم. گفتم چطور میتونی این کار بکنی؟ گفت من قرار گرفتم که چطوری جریانات انرژی در بدن خودم مسیرش رو عوض بکنم و اونها رو منعکس به قلب خودم بکنم و روی قلب خودم تمرکز بگیرم و بین قلب خودم و اون قطعه ابر در آسمون ارتباط برقرار کنم و با تمرکز روی قلب خودم در عالم خارج ایجاد اثری بکنم که میخوام ایجاد بکنم. گفتن میتونی اینو یاد بدی به ما؟ گفت بله میشه یاد داد، ولی شما باید خیلی همت داشته باشین، چون مشاقی داره، زحمت داره و اصول داره، دیسیپلین داره، تابع خواب و خیال و نمیدونم هوس و انگیزه های زود گذر نیست. اما بله من میتونم یاد بدم، هر کی بخواد میتونم یاد بدم. یه مدرسه‌ای دارم، یه آموزشگاهی دارم، اونجا تعلیم میدم، هر کی بخواد میتونه بیاد. نمی‌کنه. پس اینا مشاهده کردن که اراده این شخص به صورت اسرارآمیز، یعنی رابطه‌اش رو نمیدونن چیه، نمیدونن چطور این کار میکنه، از چه طریقی این کار میکنه، اما این کار صورت میگیره. یعنی محو شدن، مستحیل شدن اون ابری که اینا میخوان از میونه 40 قطعه ابری که تو آسمونه، هر قطعه ابری که نشون میده همون قطعه ابر مستحیل میشد در مدت بسیار کوتاه و از حد تصادف خارج بود. اما چطور این شخص این کار میکرد؟ مکانیزمش چی بود؟ این رو نتونستن تعیین بکنن، اما چون این هر لحظه آماده بود که این ماجرا رو تکرار بکنه، این تجربه رو تکرار بکنه، این دیگه از حد اتفاق و تصادف عبور میکرد. پژوهندگان به صرافت افتادن ببینن راز این مقوله چیه. حالا در صدد اینکه قانونمندی علمیش رو کشف بکنن و به طریق علمی تعلیمش بدن، آزمایش بدن، اما اینجا ثابت میشه که در وجود تو عالم اکبر وجود داره. یعنی در جوف وجود تو عالم اکبر وجود داره. مغزت یه ظرفیتی داره، عضلاتت یه ظرفیتی داره، ظرفیت‌های مختلفی در لایه‌های مختلف وجودت
مندرجه، اما اون عالم اکبر که در جوهر هستی تو منطوی و در هم پیچیده است، اگر انکشاف پیدا کنه چی میشه؟ همون چیزی که مولانا گفت. ای برادر، صبر کن بر درد نیش تا رهی از زخم نفس جبر پیش. چین گروهی که رهیدند از وجود، چرخ و مهر و ماهشان آورد سجود. هر که مردن در تن او نفس جبر، مر ورا فرمان برد خورشید و ابر. خدا من